چطور بچه دور بر شما؟ The Useless Six Voyage Around the Woman یا همون جنس ضعیف و برای کودکی که هرگز زاده نشد از اوریانا فالاچی، دو کتابی بود که من حول محور 2018 یا 2019 خونده بودم و زد به کلم که جفتشو دوباره بخونم و برای کودکی که هرگز زاده نشد هنوز نخوندم، ولی اینطوری بودم که اوکی دوباره بخونم تا ببینم نسبت به یک سری شرایط و چیزها چه حول محور خودم چه در دنیا چه شکل دیگه‌ای میشه به قضیه نگاه کرد و حقیقتا خیلی چیزا فرق میکنه. نیاز قبل شروع هر صحبتی بگم که بنده بک‌گراند سرچی نداشتم از سرکار خانم اوریانا فالاچی و فعلا هم واسم باز هنوز هم اهمیتی نداره. اما چرا؟ من قبلا طرحی که کتاب میخونم توجه به این نمیکردم که ممکنه حرف سوا شده و نظر یک نفر دیگر رو هم دارم میخونم که میتونه قابل بحث باشه و نیاز نیست حتما اون اطلاعات رو به عنوان حقیقت به خودم اضافه کنم و باعث میشد اینطور به نظر بیاد که آقا این در کتاب نوشته شده پس مساویه با حقیقت. در کتاب فلانی خوندم که در یک مجموعی از نظرها آدم‌ها نسبت بهش موافق یا مخالفن، پس خودم رو باید به اون نظر جمع نزدیک کنم. الان به نسبت هیچ اینطوری نیستم، حالا چه فیلم باشه چه هر چیز دیگه که اوکی تو کتاب خوندم تو فلان چیز خوندم حتی مقاله علمی خوندم پس 100% این چیز حقیقته. چون حتی مثلا علم رو هم در نظر بگیریم یک چیزی به اسم نیو ساینس میاد، اینطوری میشه که نه آقا اون مثلا چیزی که بوده ما اشتباه میکردیم و الان نتیجه دیگه گرفت. اصلا فکر کردن یعنی چی، خودمون چطور فکر کنیم و چیزای این شکلی که اون شکل رابطه من با میدیوم و به خصوص خوندن کتاب رو خب دچار تغییر کرد و به نظرم حائز اهمیت بهش اشاره کنم. از یک زمان به بعد شاید مثل موزیک گوش دادن شد، یعنی بار اول شاید صرفا باش وایب کنم حاز نکنم و بذارم تموم شه، ولی بعد به نسبت اینکه حالا چجوری باش وایب کردم سراغ لیریک برم یا نه، ببینم حرفش چیه، حالا که شنیدم حرفش چیه چرا باید دقیق اصلا خط به خط اون رو به عنوان حقیقت بپذیرم یا نپذیرم، میتونم به چالش بکشمش، حالا در لحظه توقف کنم، یه جای کاملش کنم یا چیزی رو تنظیم کنم به نسبت خودم یا خودش یا شرایط حال. خیلی کارآمدتره به نظرم این قضیه به نسبت خیلی چیزها و راجع به مصرف محتوا کلا دارم صحبت میکنم و همینطوری بدون فهمیدن یا سرچ کردن یا هر چیزی روخونی نکردن یک سری کلمات برای رسیدن به نقطه و آره برای همین میگم اگه فعلا اهمیتی نداره برای همین دارم میگم، نه اینکه مثلا طرف رفته با چه میدونم فلانی مصاحبه کرده یا توی این کتاب به خصوص نظرش رو اضافه کرده پس چه کتاب مزخرفی. صرفا خیلی ساده میتونم بگم که این کتاب رو میشه خوند به خاطر اینکه خیلی راحته برای خوندن، ولی از اون کتابا نیستش که بگم زندگیتون رو عوض میکنه، چه منظر باورهای سیاسی چه برخوردتون با جنس زن چه به عنوان زن چه به عنوان مرد. اگه یه اینسل ضد زن بدبخت بودید همونقدر بدبخت میمونید و عاجزانه احتمالاً به هر روایتی که کتاب داره زجه میزنید و اینطور میخونید که وای چقدر حالت دفاعی داره یا وای میخواد چقدر بگه زن بدبخت داره یا مثلا زن بودن فلانه، یا حتی اگه در حالت معمول هم در نظر بگیریم بخونید صرفا اینطوری که اوکی منطقیه و جالبه که مثلا فلان جا شکل محدودیتشون اینطوری بوده یا حتی مثلا استقلال و آزادی شد و چطور میشه حتی اون رو نقد کرد، حتی اگه خودشون خوشبخت میدونن چقدر قابل نقده و چقدر بده، حالا حتی اگه فرهنگشون یا هر چی. به خصوص که حتی نویسنده هم اینطور میگه که هر جا رفتم دیدم هیچ کس درک درستی از خوشبختی نداره و به بهونه استقلال و آزادی همشون یه مشکلی دارن و همشون هم تصورشون اینه که زندگیشون نرماله و معمولیه و بهترینه. این کتاب خب باید در نظر بگیریم که سال 1964 نوشته شده و حالا نشستیم به نقد افکار نویسنده، نوشته‌هاش و چیزهای مختلف و این نسبت چیزهای مدرن داریم راجع بهش صحبت میکنیم. اگر عصری رو در نظر بگیریم که اینترنت نبوده قشنگ خوندن کتاب یک سری جا انگار اون حالت شوک فرهنگی طوره که وای میدونستی فلانجا اینطوری یا فلانجا اونطور، وای در اصل اخلاق من شبیه هاوایی هاست پس هیچ مشکلی نداره اخلاق من و دیگه تغییر تو خودم ایجاد نمی کنم یا نمیام یه مسیر رو طی کنم و بعد دوباره به همون نقطه برگردم با یک درک بهتری از چیزها و واقعا هم تفاوت پیدا کرده باشم به نسبت خودم و همه چی. صرفا یه برچسب توجیه کننده رو به خودم میزنم. حالا درگیر این چیزا نشیم، خیلی راحت میشه درگیر این چیزا شد. اصلا تا اونجا که میشه میخوام سعی کنم راجع به یه سری چیزا به خود صحبت نکنم به خاطر اینکه خب کتاب 6 فصل راجع به زن و فرهنگ کشورهای مختلف داره صحبت میکنه و خیلی میشه توش
ریز شد، چه صرفا با کتاب چه خارج از کتاب. ولی تا الان میخوام دوباره مرور کنم که حالا یه شکل دیگه‌ای ببرم جلو. خیلی راحته برای خوندن، حقیقتا پیشنهاد میکنم برای خوندن، ولی امیدوارم که شکل خوندن تجربه سمت درستی بره و شما رو به سمت چیزهای خوبی هل بده و در بهترین حالت حتی یه استارت احمقانه باشه. کلیت کتاب کلا همینه که اصلا خود مقدمه اینطوری. آقا به من گفتن برو تو کشورهای مختلف راجع به زنها بنویس و من اینطور بودم که نه، یعنی چی؟ چرا بنویسم؟ مگه فرقی هست؟ اگه مثلا چرا باید راجع به زن بنویسیم؟ چرا ما باید خودمون رو یک چیز جدا کنیم؟ ما یک انسان بیشتر نیستیم دیگه. که با دوستم رفتیم رستوران، گفت از زن بودن حالم به هم میخوره. حالا من خیلی دارم دشوار تغییر میکنم و خلاصه میکنم و یه شکل دیگه دارم تعریف میکنم، ولی خب و من به عنوان نویسنده یهو اینطور بودم که وات، و پا شدم رفتم کشورهای مختلف و زنهای مختلف نوشتم، امیدوارانه چه به دروغین چه به راست، بدون تغییر و بدون جاجمنت که خب جاجمنت رو خودش داره دیگه، از اون حالت نویسنده در واقع. حداقل شخصا میتونم بگم که کتاب چندین بار اشاره میکنه به اینکه آقا با یک سری زنهای به خصوص که من صحبت کردم، یک سری جا میگه درکی از این قش مثلا نداشتم، شاید با مردهای صحبت میکردم درک بیشتری میداشتم، و اینکه چه جمع چه فرد نمیتونن یک سری چیزا رو دقیق و کامل تعریف کنن از یک چیزی، نمیتونن تصویر کامل اون فرهنگ و اون سبک زندگی و چیزها باشن. شاید اصلا چه بدونم زنهای جزایر هاوایی مثل پرنده‌هاش پرواز کردن رفتن. وای بر من چقدر شاعرانه. من شخصا با دوست خودم مثلا اینطوری که اینو بخون 200 صفحه است، اونقدر وقتتون نمیگیره، اگه حال کردی راجبش صحبت میکنیم یا وقت بذاریم خودمون بیشتر ریسرچ کنیم. چون دقیقاً به دوستم هم داشتم میگفتم اینطوری بودم که به نظرم برای یه مخاطب مدرن به صورت امیدوارانه اگه اینو بخوام بگم چیز جدیدی نداره. ولی دقیقاً به دوستم هم باز همینو گفتم که حتی اگه چیز جدیدی نداشته باشه، حداقل مخصوصا من که خب دوباره دارم میخونم، برای من باز تکرار کردن اینکه یک سری در چه شرایطی فکر میکنن همه چیز نرماله و واکنش ساده‌ای دارن به اینکه مثلا دخترشون بمیره در صورتی که شوهرش مرده بود، یا بکشنش حتی تا رو قبرش بتونن بزنن همسری وفادار تا آخر عمر، باز یادآوری بدی نیست که چرا یک سری دارن تلاش میکنن برای اینکه بتونن تغییری ایجاد کنن و الی آخر، و یادآوری اینکه آره این کتاب 60 سال پیش نوشته شده، ولی مگه همین الان در نسل اینترنت و در نسل امروزی مدرن مگه یک سری مشکل‌های اینجوری نداریم؟ مگه کاملا ما اینا رو داریم. حتی یه مشکلی که من دارم و اصلا هیچ ربطی به این کتاب نداره و از 2020 به بعد خیلی بیشتر میشد همچین چیزی رو حس کرد، اکو چمبر هایی بود که آدم ها برای خودشون میساختن و اینترنتی که باعث میشد مردم فکر کنن انگار دنیا از بعد 2020 به بعد وجود داره. نمیتونستن انگار تصور کنن هنوز هم آدمای 80 ساله‌ای در کنار ما زندگی میکنن که مثلا توی جنگ جهانی حضور داشتن و باورهای نازی یا هزار تا چرت و پرت دیگه دارن و باورهای به شدت کهنه و وحشتناک، و اینطور نیستش که همه مدرن شده باشن و اینطور نیستش که همه یک درک درستی از جنس زن و چیزها داشته باشن و کاملا این شرایط که مثلا توی کتاب شرح میشه یه سری باز مدرنه. مثلا اینطوری میمونه که انگار یک میفولوژی قدیمه در عصر دیجیتال، اون شکلش، اون طعمش، اون پوستش تغییر کرده، ولی هنوز یک سری جا شرایط همونقدر کثافته و به شکل‌های مختلفی تعریف میشه و شما هم انگار میتونید اینو به عنوان کتابی بردارید که صفحاتی داره و برای شما حالا یک فرصتی گذاشته که بنویسید چقدر شرایط زن یک سری جا بده و درگیر چیان. قابل بحثه. میگم من یه سری چیزا رو حالا نمیدونم کسی داره این ویدیو رو نگاه میکنه و بقیه ویدیومو دیده یا نه، ولی یه چیزی هست من همیشه میگم دیگه، میگم از اون چیزایی که قابل بحثه و من مشکلی ندارم که راجع بهش صحبت. در نهایت میدونسته چیمونه این، من اینطوری هم که یه توییت دیگه داری میخونی دیگه، یه توییت خیلی طولانی دیگه و نظر یک نفر دیگه است، حتی اگه بگیم داره مثلا نتونسته بدون قضاوت یک گزارشی از زنها رو به شما بده و براتون بنویسه و نگاه از بالا به پایین یا نگاه‌های مختلفی و قضاوتمندی به زنها داره، من اینطوری هم که اوکی نظر یک نفر دیگه هم بین این هم آدم دیگه راجع به یک سری شرایط میخونم و مخالف میشم باش دیگه، همین تموش. این کتاب رو پیشنهاد نمیکنم مثلا که یک نفر یک باور به خصوصی پیدا کنه، اینجوریه که اینو بخون و به چالش بکش یا بخون ببینم تو چه برداشتش می‌کنی. اتفاقا اگر این کتاب بده، من پیشنهاد میکنم به یه سری دوستان که بخونن و ببینم کجا باش، یعنی انگار حالت تریک کوئسچنه که تو اینو بخون، تو به نسبت این جواب بده، جواب درست دادی، فکر نکنی این جواب درستی که دادی الان خیلی زرنگی ریدی، اصلا خیلی اشتباه داری به مسئله نگاه می‌کنی. خب چرا داری به مسئله اینجوری نگاه می‌کنی؟ به نظر من به شکل‌های مختلف
مختلفی به نسبت اینکه چطور حالا من مثلا به کی بخوام تعریف کنم مخاطبه کی باشه، برای همین راجع به مخاطب و شکل مصرف محتوا همون اول ویدیو رو خودتون خوردم بخوام اینا رو در نظر بگیرم، اینطوری هم که پیشنهاد میکنم یا پیشنهاد نمیکنم. کلا واسم دنبال کردن این دراماهاش جالبه. کتابیه که هر کسی یه جور داره راجبش صحبت میکنه. یکی شخص اوریانا رو مورد هدف قرار میگیره، یکی محتوای کتاب رو، یکی اینکه نه هرچی گفته شده واقعی نیست، امکان نداره مثلا این شکلی بوده باشه، این چیزی که توش هست مغلط آمیزه، یکی میگه این ضد فمینیسته، اون یکی میگه ادای فمینیست بودن رو در میاره. منم نشستم یه گوشه خوندم و اینطوری هم که دوبارم تازه خوندم و اینطوری هم که راجبش میشه فکر کرد، قابل بحثه، صحبت میشه کرد. حالا اگه صحبتم نکردیم میریم سراغ کتاب بعدی دیگه. همین صرفا حواسم باشه که یک سری مسائل رو درست درک کردم و نوشته های این کتاب حتی اگر به نظر صرفا دارم میخونم تو ناخودآگاه یک سری باورهای غلط و دوباره یک سری کلیشه و تابوها رو بهم نمیده و به راحتی میتونم قبول کنم که این مسئله درک کردم، یه کتابی میخونم همینجوری که اوکی دیگه در بدترین حالت احتمالاً 3 از 5 و ازش رد میشم. ولی میگم آره این دنبال کردن دراماش، این بحثا حول محورش واسم جالب بود. یعنی بعد از اینکه کتاب خوندم چون نشستم بحثا حول محورش هم خوندم که باعث شد ویدیو این شکلی شده و حتی ممکنه واسه شما مخاطب یه مقدار اوت اف کانتکست زر نانسنس به نظر بیاد، ولی نمیخواستم اون بحثا رو به ویدیو بکشم. کلا فکر نمی‌کنم واسه نسل امروز امیدوارانه نیاز باشه، ولی خودتون میتونید بخونید و بگید. و یادم جفت این کتابا مثلا اون موقع خوندم به مادرم پیشنهاد دادم به خاطر دلیل مشخصی و انگار هنوز هم میخوام این کارو بکنم. و آره چیز دیگه ای ندارم بیشتر راجع به این کتاب صحبت کنم. تجربه عجیب و غریبی نداشتم که مثلا بخوام از تجربه‌ام بگم. از اون طرف نمیخوام هر فصل کتاب رو باز کنم و بگم اینجا پاکستانی ها رو اشتباه چیز کرده. مثلا بدترین حالت میگم اوکی همه اطلاعاتی که داره میده به عنوان یک گزارش مثلا غلطه، ولی تصور شخص، تصویری که از چیزها داشته و به قلم کشیده جالبه و جالبه که چطور تونسته به چیزها این شکلی نگاه کنه. حالا مثلا من میخونم و یه جور دیگه نگاه میکنم و اینطوری هم که نه اون دیپیکشنی که من از چیزها دارم یک شکل دیگه است. شما اگه این کتاب رو خوندید نظر شما راجع به این کتاب چیه؟ اگه نخوندید نمیدونم چجوری به شما میتونم پیشنهاد کنم، چون پیشنهاد کردن کلا یه باگ عجیب و غریبی داره، مخصوصا به نسبت اینکه حالا منو بهش رسیده نشست. صرفا میتونم بگم که یه کتاب 200 صفحه‌ای همینطوری بخونید و اگه دوست داشتید راجبش برام بنویسید توی دیسکورد، تلگرام، اینور اونور میتونیم راجبش صحبت کنیم و چیز بیشتری نیستش که بخوام راجبش صحبت کنم. کتاب بعدی که قراره سراغش برم و اونم خیلی وقت دارم و هنوز نخوندم و تا الان 2 بار تصور اشتباهی ازش داشتم، چه قبل از اینکه کتابو تهیه کنم چه الان که تهیه کردم و مثلا 20 صفحه اولم حالا بخونم احتمالاً یکم طول بکشه. کتاب هر بار که معنی زندگی رو فهمیدم عوضش کردم، از دنیل مارتینه اگه اسمش اشتباه نگم. حالا اونو میخوام بخونم ببینم اون چطوریه. و آره من اینجوریم که الان نسبت به کتاب جنس ضعیف اون وقتی رو که باید میذاشن نسبت به مقاله ها و داشتن تفکرهایی بهتر، نه حتما درست، بهتر نسبت به جنس زن و روابط انسانی و چیزهای مختلف جامعه و اونها رو داشتم. بر همین کتاب جنس ضعیف الان برای من اینطور نیستش که من مثلا منو به فکر فرو ببره، باعث بشه که بخوام سمت مقاله هایی به خصوصی برم، توهم دانش بهم بده و چیزای این شکلی. صرفا اینطوری هم که اوکی ام، مشکلی ندارم، حالم به هم نخورد از اینکه خوندم و آره دیگه همونطور که گفتم حداقل 3 از 5 حتی به دوست خودم پیشنهاد دادم میتونم که بخون، دوست دارم راجبش مثلا با هم صحبت کنیم. همین چیز دیگه ای نمیمونه برای بار 20000 احتمالاً. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. الان نمیخوام بهتون پیشنهاد بدم کتاب بخونید، هر کاری میکنید بکنید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.